بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای نهایت عزیز و خوب، خوش آمدید به درس جدید ما. بس انتظار درس‌های گذشته ما امروز قرار است که گرامر بخوانیم. سمپل پاست تنس، زمان حال گذشته. زمان گذشته ما با سمپل پاست تنس وقت گذشته که میگیم یعنی یک عمل در گذشته اتفاق افتاده، یک عمل در گذشته رخ داده. مثلا این روز، ماه گذشته، هفته آینده، کلش عمل گذشته است. مثلا میگه هفته گذشته من به پارک رفتم، هفته گذشته من با مهمانی رفتم، هفته گذشته من کارخانه خود انجام دادم، هفته گذشته من امتحان دادم. چی است؟ این عمل است که در گذشته اتفاق افتاد. It shows an action which happened in the past in a particular time. یک عمل رو نشان میده که در گذشته در وقت معین اتفاق افتاده باشد. Example: I went to school yesterday. من دین روز به مکتب رفتم. I went to school yesterday. دین روز چی است؟ عمل گذشته است. I went to school yesterday. خود yesterday عمل past است، عمل گذشته است. پس چی است؟ سیمپل پاست تنس، به خاطر که عمل ما در گذشته اتفاق افتاده. وقتی yesterday میگیم عمل رفتن به مکتب صورت گرفته، حالا تو در مکتب نیست، حالا در خانه است. خب شاگردای عزیز، حالا من بر شما اگزمپل های بیشتر میدم. مثلا چی میگم؟ She ate breakfast at ساعت 7 بجه صبحانه رو خورد. حالا ساعت چند بجه است؟ ساعت فکر کنید که 8 بجه یا 9 بجه است. پس عمل ما چی است؟ در گذشته رخ داده. چی است عمل ما؟ عمل ما در گذشته رخ داده. She ate breakfast at او ساعت 7 بجه صبحانه را نوش جان کرده خورده. پس عمل ما در گذشته است. چی میگم؟ She washed the clothes last week. او لباس ها را هفته گذشته شست. عمل شستنش در گذشته صورت گرفته و حال عملش تمام شده و حال لباس نمیشه. پس چی؟ لباس ها شسته تمام شده و حال لباس ها خشک هستند. چی هست بگی؟ این سمپل پاست تنس است. She washed the clothes last week. هفته گذشته او لباس ها را شسته. چی میگه؟ They passed the final test last month. ماه گذشته امتحان چی کردن؟ سپری کردن. امتحان دادن، امتحان خلاص شد و ریزالت هم گرفتن. عمل ما پاس سمپل پاست تنس است و در وقت معین در گذشته صورت گرفته. پس چی هستی؟ عمل ما در گذشته اتفاق افتاده، عمل ما در گذشته رخ داده. ببینید ما چه قسم میتونیم سمپل پاست تنس چه کنیم؟ شکل بدیم. ما چی استفاده میکنیم؟ subject plus second word. حالا دوم استفاده میکنیم plus object plus complement. ما چی؟ از subject plus second word plus object plus complement. یعنی من مثلا چی میگم؟ She went to park last day. روز گذشته و پارک رفت. ببینید she subject went، حالا دو پارک object و کامپلیمنتش هم last week است. متوجه باشین که object کامپلیمنت شده میتونه اما کامپلیمنت object شده نمیتونه و این است که شما میتونید شکل بدید. متوجه باشین که در حالت پوزیتیو، در جملات چی؟ پوزیتیو ما از حالت دوم استفاده میکنیم، اما در جملات نگاتیو و دیگر جملاتش ما از دت استفاده میکنیم که باز
در درس‌های بعدی بر شما بیشتر میگم، چون که بر شما بیشتر زیاد میشه، چون شما صنف ابتدایی هستین، فعلا همونقدر سمپل و ساده بفهمید و استفادهش شما یاد بگیرید. و کارخانگی شما همین باشه که شما چی میکنید؟ جملات خودتان برای سمپل پست تنس نوشته میکنید. Make your own statement for past tense. جملات خودتان برای سمپل پست تنس نوشته کنید. چی هست؟ از خودتان اگزمپل هایی که دارید رو نوشته کرده میتونید. بسیار ساده است. ما در شما یک جملات منفی و سوالی هم نوشته میکنم که تا شما گیج نشین. ما در جملات منفی پوزیتیو چی گفتیم؟ مثبت گفتیم که subject plus second form بود. عنوان مثال چی میگم؟ She went to school. او دختر خانم رفت به مکتب. این جملات چی شد؟ پوزیتیو شد. جملات چی شد؟ پوزیتیو مثبت شد. جملات منفی که بگیم او نرفت به مکتب چه قسمی میگیم؟ she ما از did استفاده میکنیم. she did not یا didn't هر دوش درست میه. she didn't اینجا حالت دوم که ما استفاده کردیم در جملات پوزیتیو، در جملات نگاتیو ما حالت اولش استفاده میکنیم. when نمیگم she didn't win، she didn't go، به خاطر که خود did حالت دوم است. به عنوان مثال چی؟ do did انجام میدم، انجام دادم. she didn't go to school. این چی شد؟ جملات منفی شد. جملات سوالی چی هستند؟ ما did در سر جمله میگیم. چی میگیم؟ did she go to school؟ آیا او به مکتب رفت؟ جمله سوالی بود. ببینید تنها در جملات پوزیتیو ما حالت دوم استفاده می‌کنیم، در جملات نگاتیو ما نگاتیو اینتراگیتیو ما did و did not استفاده می‌کنیم. امید که درس ما را گرفته باشین. تا درس بعدی با خداوند یکتا می‌سپارم. موفق